سلام بچه‌ها، چطورید؟ خوش اومدید به چنل آنیشو. خب دیگه فکر کنم همتون در جریان اخبار انیمه سولو لولینگ باشید و میدونید که قرار این انیمه اوایل سال 2025 توی دیما منتشر بشه. تو این ویدیو میخوام خلاصه ای از فصل اول انیمه براتون تعریف کنم و همینطور تریلری که چند وقت پیش از این انیمه منتشر شد و با هم بررسی کنیم و ببینیم توی فصل دوم قراره چی ببینیم. برخلاف فصل یک که شروع داستان بود و بعضی قسمت ها یه مقدار حوصله سربر بود، تو فصل دوم از این خبرها نیست و باید منتظر اتفاقات خیلی بزرگتری توی انیمه باشی. اینم بگم که یه سینمایی هم چند روز پیش از این انیمه منتشر شد که توی سینمای محدودی پخش شدن که خلاصه ای از فصل اول و خلاصه ای از دو قسمت فصل دوم ساخته شده که خیلی باش کاری نداریم. بریم سراغ خلاصه فصل اول انیمه. تصور کن توی دنیای مدرن زندگی میکنی که بیشتر از 10 سال تو سراسر دنیا سیاه‌چاله‌های عجیبی ظاهر شدن که بهشون دروازه میگن. این دروازه راهی به دنیای عجیب و پر از هیولا و موجودات ترسناکه. انسان‌ها برای زنده موندن چاره‌ای ندارن جز اینکه باشون بجنگن، ولی این کار هر کسی نبود که بتونه با اونا مبارزه کنه. بعد از ظاهر شدن این دروازه تو همین بین یک سری از انسان‌ها قدرت‌های ماورایی جادویی به دست آورده بودن که بهشون لقب شکارچی دادن. شکارچی‌ها بر اساس قدرت ذاتیشون از ای تا اس رتبه بندی شدن و قانون عجیبش اینه که شکارچی‌ها هر کاری بکنن هیچ وقت رتبهشون تغییر نمیکنه. برای کنترل اوضاع کمپانی‌های خصوصی و انجمن‌های رسمی شکارچی‌ها شکل گرفتن. این کمپانی‌ها شکارچی‌ها رو مثل کارمندای حرفه‌ای استخدام می‌کردن تا با از بین بردن هیولاها، سیاه‌چاله‌ها یا همون دروازه‌ها رو ببندن. داستان انیمه از پسر ضعیفی به اسم جینوو شروع میشه که به زور شکارچی سطح ای محسوب میشه که حتی ضعیف‌ترین هیولاها میتونستن شکستش بدن. جینوو مجبور شد این کار خطرناک رو برای تامین مخارج زندگی خواهر کوچکتر و مادر بیمارش انجام بده. اما توی یکی از اون مأموریت‌های شکار اوضاع خیلی خوب پیش نمیره و جینوو به همراه گروهش وارد سیاهچال دوگانه سطح اس میشن که با چیزی فراتر از قدرت تصورشون روبرو میشن. اون حالا باید یه سری معماهای مرگباری و سریع حل میکرد وگرنه هم خودش هم بقیه کشته میشدن. برخلاف انتظاری که شکارچی‌های دیگه ازش داشتن، اون تا آخرین نفس برای نجاتشون میجنگه ولی در نهایت به ظاهر کشته میشه. اما اون چند روز بعد توی بیمارستان به هوش میاد و میبینه همه چیز تغییر کرده. یه پنل عجیب شبیه بازی RPG جلوش ظاهر شده که فقط خودش میتونه اونو ببینه. این پنل بهش میگه که حالا اون تبدیل به یه پلیر شده. بعد از این اتفاقا میفهمه که با کمک این سیستم میتونه برعکس بقیه شکارچی‌ها که سطحشون هیچ وقت تغییر نمیکنه با کشتن هیولا قوی‌تر بشه. تو ادامه هم با یه شکارچی سطح دی که پسر یه خانواده خیلی پولدار به اسم یوجینوو آشنا میشه. اون برای اینکه پدرش ثابت کنه میتونه توی دنیای خطرناک شکارچی‌ها موفق بشه، تصمیم داشت یک انجمن شکارچی‌ها تشکیل بده. همراهی اون با جینوو باعث شد بتونه تو مأموریت‌های خطرناکی شرکت کنه و به اهدافش نزدیکتر بشه و همینطور جینوو پول بیشتری به دست بیاره که تو یکی از اون مأموریت‌هایی که سیستم براش تعیین کرده بود متوجه یه اکسیر جاودانگی نایاب میشه که میتونه هر بیماری رو درمان کنه. جین تصمیم گرفت اون اکسیر رو برای درمان مادرش به دست بیاره. تو این بین ما با خیلی از کاراکترهای دیگه آشنا میشیم مثل شکارچی‌های سطح اس که کلاً 7 تا ازشون وجود داشت یا حتی شکارچی‌های سطح بالاتر و همینطور سازمان شکارچی‌هایی که کارشون ارزیابی و رتبه‌بندی شکارچی‌هاست. تو قسمت آخر فصل یکم دیدیم جینوو توانایی و کلاس نکرومنسر رو به دست آورده. اون میتونست اجساد دشمنان قوی رو تبدیل به سایه کنه. این کلاس بهش اجازه داده بود حتی بعد از شکست دادن دشمناش از اونا به نفع خودش استفاده کنه. این چیزایی بود که توی فصل اول انیمه دیدیم. اما خب بریم سراغ تریلری که برای فصل دوم از این انیمه منتشر شده و چیزایی که از توی تریلر فهمیدم و قراره اینجا بهتون بگم. خب اینجا ما میبینیم که جینوو توی منطقه برفیه که یک دفعه سایه بزرگ ظاهر میشه و سربازای سایه‌ای که توی فصل قبل دیدی بوده میشون بعدش هم اکریز ظاهر میشن. سربازا میرن جلو تا با یک گله خرس برفی بجنگن.
ولی نکته عجیبش اینه که اگریس کنار اونا نمی جنگه، انگار یه جای دیگه احضار شده و حریفشو نشون ندادن. البته یکم جلوتر جینوو داره با یه موجود شبیه الفا سر کله میزنه که اگریس کنارش وایساده. احتمال میدم با این یارو درگیری بوده یا با یکی از اون کاراکترهایی که اون پشت وایسادن. واقعا ایده‌ای ندارم چطوری سر از این جنگل برفی در بردن. البته اینم بگم که امکانش هست که یه دانجن عجیب غریب مثل اون قلعه شیطانی توی قسمت 7 باشه، یعنی قبل اینکه اون سیاهچاله رو کامل پاکسازی کنن کلید یه سیاهچال دیگه رو باز کرده. حالا چرا میگم قبل تموم کردن قلعه شیطانی رفته توی این جنگل برفی؟ برای اینکه توی تریلر وقتی توی قلعه شیطانی بودن سایه خرس گنده رو میبینیم که میشه فهمید سایه یکی از اون خرسایی که اینجا باشون درگیری شدن. مطمئنا خیلی موجود قوی هم بوده که جینوو ازش توی اون دانجن استفاده کرده. و اینکه این یارو سپریه کیه؟ خیلی جالبه که این سپریه برخلاف بقیه سایه ها صورت داره. ممکنه یکی از اون الفا باشه ولی من کسی این توی تریلر ندیدم که همچین زرو سپری داشته باشه. و توی آخرین اسلاید تریلر هم جینوو همراه کل سربازای سایش میبینیم. ولی یه نکته‌ای که اینجا وجود داره درباره این ستاست. بین همه سربازای جینوو یک خرس و این یارو سپریه با اگریس کنار جین وایسادن. به ظاهر یه جورایی مثل فرمانده یا همچین چیزی میمونن و توی تریلر اینو با جلو گذاشتن اونا نسبت به بقیه میشه متوجه شد. این یه نکته درباره تریلر اول بود که به نظرم جالب میومد. توی دومین تریلر هم خیلی چیز خاصی نداشت، در اصل همون اتفاقات تریلر قبلی بود با صدای لیسا، ولی یه فرقی که داشت یه ذره بیشتر از قبل داستان پیچیده کرد. این دختره دقیقاً کیه؟ خیلی شبیه به اون دوست خواهر جینه، ولی چرا باید اینجا باشه؟ اگه جین این دانجن رو مثل دانجن قلعه شیطان با کلید باز کرده باشه چه دلیلی داره که یکی دیگه رو با خودش اونجا ببره؟ با توجه به چیزهایی که از تریلر فهمیدیم جینوو قراره انگار دوباره برگرده به اون دانجن و احتمالاً با سایه‌های جدیدی که به دست آورده اونو پاکسازی میکنه. رازهای زیادی توی این انیمه است که خودم دوستان راجبشون بیشتر بدونم، از دلیل گم شدن پدر جینوو گرفته تا اینکه چرا و چطوری این سیستم جینوو رو انتخاب کرده و اینکه ممکنه تو فصل دوم جینوو پاش به عملیات جزیره ججو باز شه و کلی علامت سوال دیگه که باید ببینیم توی فصل دوم کدوما رو قرار به اون جواب بده. فعلا باید صبر کنیم تا دیما. این بررسی من از چند تا تریلری که از این انیمه دادم بود. اگه نظری داشتید حتما توی کامنت ها بهم بگید. لایک و ساب فراموش نشه. تا ویدیو بعدی بدرود.